عکس فوری شماره 27، جهان محلی شدن. این مفهوم در اصل اصطلاحی در بازاریابی بوده است و برای بیان تولید جهان محلی، The Global Production of the Local، و محلی شدن جهانی، The Localization of the Global، به کار گرفته شده است. امر جهانی The Global و امر محلی The Local متقابلا تشکیل دهنده یکدیگر هستند. در واقع در نظر گرفته شدن بسیاری چیزها برای محلی بودن و ایجاد توازن با امر جهانی پیامدی از فرایندهای فرامکانی یا Translocal Processes است. به عنوان مثال، دولت ملت‌ها درون یک سیستم جهانی قالب ریزی شدند و ظهور احساسات ملی گرایانه معاصر را میتوان به عنوان جنبه از جهانی شدن در نظر گرفت. علاوه بر این، جهت کنونی سرمایه‌داری مصرفی جهانی یا Global Consumer Capitalism به گونه ایست که نیازها، خواسته ها، needs، wants، بی حد و حصر را تشویق میکنند که به موجب آن بازارهای گوشه‌ای یا جاویژه، سفارشی سازی و لذتهایی که از تبدیل هویت باثبات ناشی میشوند منجر به نوع خاصی از عدم تجانس و ناهماهنگی می شود. در اینجا محصولات نیروهای جهانی محلی شدند. به دیگر سخن، آنها به ملاحظات محلی وابسته شدند. به این ترتیب جهانی و محلی اصطلاحاتی خویشاوند هستند. ایده محلی، به ویژه آنچه برای محلی بودن در نظر گرفته شده باشد، در درون و توسط گفتمانهای در حال جهانی شدن Globalizing Discourses تولید شده است، از جمله استراتژی‌های بازاریابی سرمایه‌داری که خود را به بازارهای متمایز شده محلی معطوف می‌سازد. بنابراین تأکید بر خاص بودگی یا Particularity و گوناگونی Diversity را میتوان به عنوان گفتمان جهانی وزاینده‌ای در نظر گرفت. به طور کلی، تجدد سرمایه‌دارانه عنصری از همسانسازی فرهنگی جهانی را جهت افزایش سطوح و میزان هماهنگی یا کوردینیشن جهانی به کار می‌گیرد. با این حال، مکانیزم‌های چند پارگی یا فرگمنتیشن، ناهمگن شدن یا هتروجنیزیشن و دورگی و ناجوری هایبریدیتی نیز در کار هستند، به طوری که چندان پرسشی از همگن شدن یا ناهمگن شدن فرهنگ جهانی وجود ندارد، بلکه مسئله شیوه هایی است که هر دوی این گرایش ها پشت سر هم برای تولید چشمانداز زندگی کنونی به کار می روند. پیوند امپریالیسم فرهنگی، جهانی شدن، دورگی و ناجوری، تجدد، نظریه پسا استعماری. کریس بارکر، واژه‌نامه مطالعات فرهنگی، Sage.